خب هم بازم خوش آمدید. قسم گفتیم اینجا در داخل پکیج بلاک از فارم دیتا را کلیک میکنیم و در وریبل ها میمانیم، بعدا اینسرت میکنیم. ما چند تا وریبل ها را اینجا جور میکنم، فرضاً string تی نیم به خاطر تیچر نیم و ولیو از ایتکس فیلدی نیم میگیریم. so that is txt name.text. با همین ترتیب دیگه فیلدی که داشتیم فون نمبر بود. I'll make it tphone is equal to txtphone.text. با همین ترتیب ایمیل و دیت هم میگیریم. ایمیل مساوی میشه به txtemail.text. string tdate مساوی میشه به txtdate.text. یادتان است که ما این ولیو با یک طریقه دیگه هم میگرفتیم. that is as well fine. درست است. حالا ما مختصر میکنم که شما .date.text این قسم .to string میگرفتین. این .text هم چیزی که اینجا برای ما نشان داده میشه او را میگیره، هر فرمتی که اینجا ما انتخاب کردیم. so we'll see. دیگه چی را میخوایم بگیریم؟ جندر. برای جندر میایم سالری این ریمارکس هم میگیرم چون تکست فیلد هستن و همین شکل ادامه میتیم که من نوشته میکنم string t salary مساوی میشه به txt salary.text. با همین ترتیب string t remarks مساوی میشه به txt remarks.text. آره میخوایم که از این رادیو بٹن ها ویلیو بگیرم. پیش از این ما این اپلیکیشن رن میکنم، شما افکت رادیو بٹن ها را ببینین که آیا جور است یا نیست. خب میایم در تیچر رجیستریشن اد تیچر. این کار ما پیشتر کرده بودیم که مین فارم جور کرده بودیم در کلاس هشتم 8 لکچر و ایرا چایلد مین فارم ام دی پرنت گرفته بودیم و ایرا چایلد ام دی گرفته بودیم. so do it like this. خب فرضاً میایم یک ریکارد اینجا انتر میکنم. فرضاً آیدی را بیازو ما انتر نمیکنیم، ایرا دیسیبل میکنیم. پسانتر از نیم میگیریم. فرضاً من نوشته میکنم علی، بعداً فون نمبر فرضاً. خب اینجا ببینین یک چیز دیگه که تب اندکس ای فارم هم جور نیست. او چطور؟ وقتی که من در فارم میایم فرضاً از آیدی شروع میکنم، تب میزنم با نیم میایم، بعداً تب میزنم با فون نمبر میایم، بعداً که تب میزنم باید به ایمیل بیایم تا که همه قسم ادامه پیدا کنم. اگر میگه جمپ میزنه با ریمارکس، فرضاً من یک چیزی نوشته میکنم، باز که تب میزنم ببینین به ایمیل میاد. فرضاً اینجا من نوشته میکنم ali@yahoo.com، باز تب میزنم ببینین میرفت با جندر، گرچه تکست فیلد دیت ماد. این تب سیکونس هم آن جور میکنیم. خب با جندر آمدیم، از اینجا میل سلکت میکنم، میل سلکت میشه و اگر فیمیل سلکت میکنم فیمیل سلکت میشه، میل خطا میخوره. این وقتی که در یک کانتینر ما چند تا رادیو بٹن رو داشته باشیم، ما در یک وقت بینشان تنها یک ولیو از سلکت کرده میتونیم. یعنی اگر فیمیل سلکت باشه و ما میل سلکت میکنم او خطا میخوره و اگر میل سلکت باشه ما فیمیل سلکت میکنم این خطا میخوره. این خاصیتش است. درست است. خب باز شما شاید بگوین که اگر چی که ما در این فارم یک ست دیگه رادیو بٹن کار داریم باز چی میشن؟ یعنی اگر ما بیایم اینجا و یک دو تا رادیو بٹن دیگه اینجا اضافه بکنم، فرضاً یک لیبل میگیرم از اینجا و اینجا میمانم، اینجا نوشته میکنم فرضاً marital status و دو تا رادیو بٹن میگیرم، that is radio button. فرضاً برای میگم که married and another radio button. فرضاً برای میگم unmarried. به شکل ببینید ما این فارم باز رن میکنم و از اینجا آمده میل سلکت میکنم، فیمیل سلکت میکنیم.
درست است. ما که married را سلکت میکنم ببینین فیمیل خطا میخوره. اینجا اگر میل سلکت میکنم ببینین married خطا میخوره. اگر unmarried را سلکت میکنم این خطا میخوره. یعنی چی؟ یعنی که اگر در یک کنتینر به هر اندازه رادیو بٹن ها را که ما اد کرده باشیم ما در یک وقت تنها میتونیم از کل یا یک رادیو بٹن چک نگه داریم. دیگه که چک میکنیم چیزی که چک بود او چکش گم میشه خطا میخوره. نظر به خاصیت رادیو بٹن. حالا راه حل از چی است؟ گرچه این دو تا یک گروپ رادیو بٹن هستند که بینشان باید یکی سلکت شود میل این فیمیل و این دو تا دیگه گروپ رادیو بٹن هستند که بینشان دیگه باید سلکت شود که married این unmarried. باز قسمی که ما گفتم این نظر به کنتینری است که در یک کنتینر ما در یک وقت میتونیم یک پیاره داشته باشیم. دو باشه، سه باشه، چهار باشه، منتها بینشان یکی سلکت میشه. حالی کنتینر ما چی است؟ این گروپ باکسی است که ما جور کردیم و کل اینونتار را در بین گروپ باکس انداختیم. ما میتونیم که اگر نیاز باشه این دوتا جدا هستند در بین یک پنل یا در بین یک گروپ باکس یا در بین یک کنتینر، هر کنتینری که باشه در بین از او میگیریم باز یا از واقع جدا میشه. چطور؟ فرضاً اگر ما بیایم در بخش تول باکس اینجا شما یک کاتگوری داریم به نام کنتینرز. اوکی، این تول باکس هایتان نظر به کاتگوری دیواید شدن را شما میفهمین. اینجا ببینید این کنتینرز که هستن یک خودش یک کاتگوری است. شما در بین هر یک از این کنتینرها هر یکیش که اینجا براتون کنوینینت بود انتخاب کرده میتونین و دو انداخته میتونین. فرضاً شما یک گروپ باکس نو میگیرین و در گروپ باکس والی این فقط یک مثال است که براتون نشان میدم. از یا ایرا می این کنترل رادیو بٹن دیگه را ما در بین گروپ باکس میمانیم. حالا ببینید ما که استارت میکنم و ایرا رن میکنم. اگر از اینجا میل و فیمیل انتخاب میکنم و از اینجا married و unmarried then you can check it. حالا وقتی که این پیر گروپ باکس ها از او کده جدا شدن از بین اینجا هم یکیش انتخاب کرده میتونم و از بین اینجا هم یکیش ما انتخاب کرده میتونم. So this is the behavior of the radio buttons. این گپا را براتون به خاطر چی گفتم؟ تا که از رادیو بٹن که ما ولیو میگیریم یک کمی با چند طریقه گرفته میتونیم. طریقش متفاوت تر است. شما شاید در ویب دیدین که ما با کلشان یک سیم نام میتیم و هر یکیش که چک بود همون نام و ولیو که بگیریم همون ولیو ران میکنیم. اگر این یک کمی متفاوت تر است از این خاطر. خب از این اگر ما میخوایم که ولیو بگیریم یک طریقه است که ما چک بکنیم، یک کندیشن اپلای میکنیم که آیا میل چکت است یا فیمیل چکت است. هر یکیش که چک بود ما یک ولیو ست میکنیم یا چک ایونت از این رادیو بٹن ها را ما ست کرده میتونیم. میگیمش که اگر این چک شد ما یک وریبل میمانیم. that's for example ما میایم در چک ایونت از این دبل کلیک بکنیم سر از یک چک ایونت از این کریت میشه. فرضاً من یک گلوبال وریبل اینجا میمانم string gender و اینجا ایرا خالی میمانم به این شکل. میگم اگر میل رادیو بٹن چک شد، رادیو بٹن میل چک چینج مطلب که ایرا یک نفر کلیک کرد و این چک شد باز ما میگم که این جندر وریبل ما مساوی شود با میل به این شکل. و با می ترتیب میگم اگر فیمیل چک شد باز میگم که این جندر وریبل ما مساوی شود با فیمیل. این یک طریقش است به این شکل. و وقتی که شما باز اینجا میایین در انسرت بٹن او وریبل جندر شما گلوبال گرفته بودین اینجا شما از اون جندر وریبل استفاده کرده میتونین با دیتابیس ران میکنین به هر چیز. You can do it. درست است؟ مگم این طریقه ما خوب طریقه است مگم ما ازش استفاده نمیکنیم. از این خاطر اینجا آمده این چک ایونت از این را ما دیلیت میکنم. اول این وریبل دیلیت میکنم و بعدا این دو تا ایونت ها را اینجا یکم متوجه باشین. اگر دایرکت اینجا سلکت میکنین و دیلیت میکنین این براتون یک کمی مشکل ایجاد میکنه. به خاطر از این که انتری از این در یک فایل دیگه شده انتری ایونت ها در یک دیزاینر فایل اینجا می باشه در با هر فرم در این فرم ببینین اینجا یک دیزاینر فرم است در اینجا انتری از این شده باز مجبور هستین که برین از اونجا انتری از دورم دیلیت کنین. و اگر نه طریقه آسانترش چی است که شما میایین سر اینمی کنترل کلیک میکنین در بخش ایونتش میرین و این ایونت از اینجا دیلیت میکنین یا ریموو میکنین. سلکت میکنین و دیلیت میکنین. با همین ترتیب با میایین دیگه فیمیل رادیو بٹن و از اینجا ایونت دیلیت میکنین. حالا اگر برین در کودتان در کود همی فرم ببینین ایونت ها دیلیت شدن. خب دیلیت نشدن مگم let me just control shift B it. Okay
دیلیت نشدن مگم از او کنترل پاس شده. حالی اگر ما بیایم و ایونت ها را دیلیت کنم then there should not be a problem. خب ببینید کنترل Z. اوکی I still have them. ما حالی از اینجا آمده یا را دیلیت کرده میتونم. حالی کنترل شیفت بی بزنیم تا که اپلیکیشن بیلد شود. we have no error. پیش اگر ما همین کار را پیشتر میکردم که دایرکت وارا دیلیت میکردم باز اگر شما اپلیکیشن را بیلد میکردین باز حتما براتان ایرر میداد. مگر ما اول چی کردم که ایونت را پاس کردم بعد از او رفته و کد را پاس کردم تا که در آن سیف سایت باشیم. خب گفتیم این هم یک طریقه است که کار ما کردن میتونیم. اگر این طریقه را نمیکنیم باز چی کردن میتونیم؟ باز ما میتونیم بگیم که همین جا در اینسرت میخوایم که ولیو جندر اسپسیفای بکنم. من اینجا یک وریبل میگیرم فرضاً string وریبل به نام جندر و یک خالی میمانم. حالی میبینم که اگر if نام جندر اول ما چی بود؟ رادیو مل بود. رادیو مل ایرا چک میکنیم که آیا ای چک است یا نیست. if radio mail dot checked ای چک پراپرتی چی را چک میکنه؟ اینجا ببینید it returns boolean gets or set a value indicating whether the control is checked. یعنی ای چک پراپرتی اگر ما این قسم استفاده بکنیم که کدام ولیو برش ندیم ای برای ما گت میکنه که آیا ای رادیو بتن میل چک شده است یا نشده است و اگر ما یک ولیو برش ست میکنیم که فرضاً checked is equal to true باز او را ست میکنه که چکش true باشه. حالا ما چی بخوایم بکنیم؟ ما را میخوایم ببینیم که ولیو از این رادیو بتن بگیرم چک ولیو شه که آیا این چک شده است یا نیست. یعنی چک پراپرتی شما گت میکنیم مقایسه میکنیم که if check property is equal to true باز یعنیش که او چک شده است. درست است؟ وقتی که میل رادیو بتن چک شده بود یعنی که ما میتونیم بگویم که جندر وریبل ما مساوی میشه با میل. حالا اینجا شما ام نوشته میکنین اف هر چیزی که برای دیتابیس روان میکنین. فرضاً میگم که برای دیتابیس میل ولیو روان شد دی جندر وریبل میل میمونه و اینجا میگم که else اگر او چک نبود باز حتما فیمیل چک است به خاطر که اگر میل نیست فیمیل حتما چک می باشه. باز در جندر ما فیمیل میمانیم. فیمیل به شکل. حالا اپلیکیشن رو رن بکنیم و بیاین اینجا فرضاً اگر این چک باشه چک پراپرتیش ترو میشه و در جندر وریبل میل میره. اگر چک باشه اگر چک نباشه باز اینجا فیمیل میره. مگر وقتی که این فارم نو باز میشه یکیش هم چک نمی باشه یکیش هم که چک نمی باشه باز در else پارت ما فیمیل گرفتیم یعنی فیمیل اتوماتیکلی چک است. یا ما یک کاری کرده میتونیم که یکیش چک بانیم به خاطر از این ما میگم که میل از اول چک باشه بعدا اگر تغییر میتیم دین وی کان دو ایت ایرا سلکت میکنیم و در پراپرتیش آمده چک پراپرتی از ایرا میبینیم. let me find که چک پراپرتی از ایرا کجاست. خب اولی اگر چک پراپرتی از ایرا جافت اینجاست چکتش فالس است ایرا ما ترو کده میتونیم ای بای دیفالت چک میباشه. یا به این ترتیب یا اگر شما میخواین که وقتی که فارم لود میشه از طریق کدی را چک بکنین باز بیاین در فارم لود ایونت و از اینجا نوشته کده میتونین که فرضاً radio mail dot checked is equal to true یا مو را چک میکنه. درست است؟ خب همون پراپرتیش درست است. حالا ببینید من را استارت میکنم و میایم در add teachers male by default checked است female اگر چک میکنی مو چک میشه. This is how we get values from radio buttons. دیگه ولیوی که میخوایم بگیریم از ای چک باکس ها میخوایم رادیو بتن ها بگیریم و چک باکس ها که میباشن کس میگفتم مولتیپل انتخاب شده میتونن. درست است؟ خالی هم بوده میتونن. خب خالی خب نمیتونه میگیمش که یکیش حتما سلک باشه بازو رو در ولیدیشن میبینیم که حداقل یکیش سلک باشه منتها یک دو و یا هر سه یکی کدام دو یا کدام یک ایرم نظر به چک یوزر ما فیصله میکنیم. این را چطور میگیریم؟ این هم با می ترتیب است که هر یکش که چک بود ما میتونیم بگیم که ولیو از را ما یک چیزی ست بکنیم یعنی که از اینجا ما میایم جندر را فیصله کردیم بین از یکیش رن میشه با می ترتیب میگم که یک وریبل دیگه بگیرم string با نام
departments, that should be T departments ویم خالی string میمانم به این شکل. این فاصله را از بین میبریم و اینجا به خاطر نیمینگ کنونشن تی جندر میمانی میره. درست است تا که کلی کالم های ما وریبل های ما هم یک کنونشن داشته باشه تی جندر. خب حالا میگم قسمی که ما در دیتابیس خود گفتیم که کلی ولیو های چک باکس ها را در یک کالم ما روان میکنیم. برای هر یک جدا جدا کالم نداریم. باز ما چی باید کنیم؟ مولتیپل ولیو ها را که روان میکنیم یا یک ارے را میگیریم و یا کانکتینیشن میکنیم. یعنی که من میگم که اگر نام چک باکس اول ما کی بود ch box cs بود dot checked همه قسم چک پراپرتی از این چک میکنیم. اگر این مساوی بود با true یا منظورش که این checked بود باز چی باید شود؟ در این وریبل t departments چی باید اضافه شود؟ چیزی که است اولا ولیوی خودش امکان داره که یکی دیگه باشه t departments پلاس با این کانکتینیت شود و فاصله بعدن cs به این شکل. خب حالا میگم که اگر این چک باکس اول که cs است این چک نبود این چک بود it باز چی شود؟ همین کار رو دوجه میکنیم که else f اگر اون نبود باز میبینیم که ch box خب else f نمیگیریم به خاطر که اگر یک چک بود باز با else پارتش نمیآید directly f میگیریم به خاطر که مولتیپل ولیو ها رو میگیریم. یعنی اگر یکی شما میگرفتیم باز else f درست بود که میگفتیم که هر یکیش که اول چک شده بود ولیو امو رو بگی دیگه رو ایگنور میکنیم. باز اولش اگر true میشه ای را شما میفهمین که cs select باشه از اینجا بازی کاندیشن true میشه این ولیو cs set میشه با else پارت نمیآید. از این خاطر ما دا f علیحده میگیرم که f ch box it check بود dot checked باید چی باید شود؟ اینجا اگر من مساوی با true نمیکنم هم درست است. چرا؟ به خاطر که خودش true false روان میکنه. اگر چک بود میگه true برزی f اگر true آمد یعنی که چک است و اگر چک نبود این خودش میگه false. نیاز برزی نیست که ما بگوییم که مساوی با true یا مساوی با false. خب به این طریقه میتونیم پیش بریم. باز اگر it چک بود چی باید شود؟ t departments وریبل ما باید مساوی شود. اگر پیشتر هم کدام ولیو دو بود و ولیو خودم بگیره t departments پلاس با این کنکتینیت شو فاصله it و با همین ترتیب برای سیوم که اگر that is checkbox chbox software engineering dot checked اگر انتخاب شده بود باز ما چی را کده میتونیم که t departments باید مساوی شود با t departments plus space software engineering بشه. همین کار شما در چک چنج ایونت چک باکس هم کده میتونید. قسمی که پیشتر ما برای روبوتون ها براتون گفتم you can do that. خب از این کلی کنترل ها ولیو ها را گرفته در وریبل انداختیم حالا در دیتابیس ران میکنیم. برای عکس بعداً میایم به خاطر که عکس یک متفاوت تر است براوز باید کنیم و او را بگیریم. اولا این کنترل ها را بر دیتابیس ران میکنیم. ولیو های شما در این وریبل انداختیم t name t phone t email t date t salary t remarks t gender in t departments. اینجا وقتی که کلی ولیو ها را گرفتم یک query insertion نوشته میکنم در یک string variable مثلا من نوشته میکنم که string ins query insertion query مساوی میشه با یک string query و query ما طور جور میشه که insert into نامی تیبل ما تیبل که ساختیم با نامی tbl teachers است. I'll copy the name from here به این شکل tbl teachers. خب نام کالما و بعداً values هر ولیوی که میخوایم روان کنیم ولیو از insert into tbl teachers. کالم اول ما چی است؟ خب ما اگر فکرتون باشه یه در سرور اکسپلورر خودی دیتابیس برای خود اد کرده بودیم. ما از اینجا اگر بیایم در بخش تیبلز
همون تیبل که ایجاد کردیم اتوماتیکلی اینجا میاد. این کالم ها رو اینجا دیده میتونم ایرا پن میکنم و اینجا یک کالم ها میبینم. insert into table teachers کالم هایی که میخوایم انتر کنم نیم است کاما فون نمبر است کاما از اینجا میبینم ایمیل است کاما دیت کاما جندر کاما salary comma departments. Let me see if it has an s. Yes, departments و comma remarks. image all enter نمیکنیم برای بعداً کد میکنیم. درست است. ایکوال کالم ها را که انتر میکنیم در قوسای اول انداختم ولی اینجا ولیو های مربوطیش انداخته میتونیم. خب اگر میخواهیم که اینجا به اصطلاح یک پوزیشنل پرامیتر آوردیم و بعداً به اسکیول کماند او پرامیتر را بندازیم then we can do that. مگر برای حالی ما دایرکت ولیو پاس میکنم. This is not a good way. در کویری ما دایرکتلی ولیو پاس نمیکنیم. ما اینجا پوزیشنل پرامیتر یا نام پرامیتر میمانیم بعداً به پرامیتر ولیو پاس میکنیم to be on the safe side. But for now همه قسم پیش میریم بعداً انشالله در استور پروسیجر و در جای باز پرامیتر را میبینیم. خب حالا در این کالم ها ولیو اولی که نام کالم اولی که گفتیم و چی است نیم است اینجا باید ولیو نیم ما پاس کنم در بین سینگل کوت. در بین سینگل کوت نام وریبل اگر ما پاس میکنم باز این خودش داخلی یک string میشه. داخل string میفهم که نام وریبل شناسایی نمیشه. So I have to concatenate. یعنی پی string بسته بکنم و در بینش concatenation اپرتم با این شکل. حالا میتونم که تی نام وریبل اینجا منشن بکنم. بازم کاما باز سینگل کوتس در داخلش نام وریبل ما concatenate میکنیم با این شکل. فون نمبر تی فون و همین به همین سیکونس ادامه میدیم. سینگل کوتس دبل کوتس پلس پلس و نام وریبل بعدی ما تی ایمیل با همین ترتیب کاما سینگل کوتس دبل کوتس پلس پلس that is تی دیت. اینجا اگر مشکل برای ما داد اگر این دیت فرمت سپورت نمیکرد دیتابیس then we have to change it. بخاطر که اینجا ما ولیو دیتا که گرفتیم دایرکت چی گفتیم txt.date.text او شاید در لانگ فرمت باشه. خب میبینیم باز کاما دبل کوتس سینگل کوتس دبل کوتس پلس پلس و بعد از دیت ولیو جندر روان میکنیم که در تی جندر وریبل ذخیره کردیم کاما سینگل کوتس دبل کوتس پلس پلس ولیو سلری را در تی سلری ذخیره کردیم و با همین ترتیب پلس پلس بعد از سلری ولیو دیپارتمنتس را در تی دیپارتمنتس وریبل ذخیره کردیم و بعدا هم ریمارکس تی ریمارکس با این شکل. خب این کویری را که جور کردیم حالا میخوایم که کویری را رن بکنیم. برای حال بار اول با مو طریقه پیشتر رن میکنیم. این کویری را که رن میکنیم ما دیتابیس کانکشن کار داریم. دیتابیس کانکشن ما در این کلاسی با نام مای کنترلز گرفتیم یعنی که ما باید آبجکت از این کلاس رو جور بکنیم و بعداً با استفاده از او آبجکت از کلاس این متد کلاس که با نام مک کانکشن است کانکشن جور میکنه و برای ما ریترن میکنه. ما از استفاده کرده میتونیم. اینجا نیاز به ریزی نیست بلکه در هیچ فرم دیگه که ما سر کانکشن کد نوشته بکنم و کانکشن جور بکنم. تا ما چی باید بکنم که آبجکت از کلاس جور کنم. کلاس ما my controls نام داره. فرضاً ما نام برش میتونم controls obj is equal to new my controls. یک آبجکت جور شد از این کلاس. حالا در این کلاس یک متد است که کانکشن برای ما جور میکنه و ریترن میکنه. اون متد کال میکنیم. controls obj dot make con متد کار میکنه. این که کانکشن ریترن میکنه ما یک وریبل ذخیره میکنیم. وریبل چی؟ وریبل SQL کانکشن. خب ما اینجا نوشته میکنم که SQL connection و یک SQL connection آبجکت جور میکنم. for example con مساوی میشه برای زی.
ما پیشتر در این فارم اسکیول کانکشن اینکلود کردیم در روز پیش، یعنی اینجا ما system dot data dot sql client اینکلود کردیم. اگر ما ایره نوشته نکنم باز نمیتونم که آبجکت از رو جور کنم. اگر شما نکرده باشین ایره باید که اینکلود بکنید. خب آبجکت از ای فانکشن کلاس ای میتد کلاس برای ما ریترن میکنه، ما این ذخیره میکنیم. آره چی باید بکنیم؟ آره این کویری را که رن میکنیم ما یک چیز دیگه را کار داریم به نام اسکیول کاماند. اسکیول کاماند از ما کویری و کانکشن میگیره و کویری را رن میکنه. So I have to make an SQL command. SQL command cmd is equal to new SQL command به شکل. ولی برای SQL command ما میتونم که اینجا این دو تا پرامیترها را پاس بکنم. یعنی با این شکل که اولا ما برش میگم که میخوایم که ins query رن بکنم. بالای چی؟ بالای کانکشنی که ما اینجا دارم کان همیالی که جور کردیم به این شکل. درست است؟ ولی این cmd یا به اصطلاح SQL command باید این کویری ما را رن بکنه. اگر میخوایم که کویری ما را رن کنه ما چی میکنیم؟ cmd dot مختلف طریقه مختلف میتود هستند که مختلف نوی کویری رن میکنه. اگر قسم کویری رن میکنیم که برای ما کدام ریزلت سیت نمیده باز ما میتونیم بگویم که execute non query. That's it. اگر کویری رن میشه این number of affected rows برای ما روان میکنه و اینجا ما گفتم میتونم که فرضاً f ای رن میشه if this then خب if this این number of affected rows روان میکنه میگم که هر چقدر روز که افکت شدن او تعدادش روان میکنه که در این حالت معمولا یک رو انزرت میشه یک برای ما روان میکنه greater than 0. باز ما گفتم میتونیم که یک مسیج برای ما نشان بده مسیج باکس دات شو و از اینجا برای ما بگوید که record inserted. درست است؟ خب یک چیز دیگه که ما کانکشن اوپن نکردیم. سو یک چیزی مهم است که ما باید یک کانکشن ببینیم که اگر اوپن نباشه ما اوپن بکنیم بعد از او کانکشن رو پاس بکنیم. درست است؟ اینجا من چک میکنم که اگر کانکشنی که ما جور کردیم ریترن کرده برای ما dot connection state is equal to connection state dot close. اگر کانکشن ما کلوز بود چی باید شود؟ ما باید کانکشن خود را اوپن کنیم con dot open و اگر کلوز نبود اوپن بود then it will definitely open it. درست است؟ به این شکل. خب این را تا میجا همه رقم میمانیم و میبینیم که ریکارد ما انزرت میشه نمیشه. از اینجا آمده فارم باز میکنم و خب این تب اندکس و این چیزها را جور نکردیم. این را اولا جور میکنیم بعدا این را میبینیم. خب مهم نیست اول ما یک ریکارد انزرت میکنم بعدا این را جور میکنیم. فرضاً میایم آیدی را خالی میمانیم در نیم ما یک نام میمانم علی، فون نمبرم یک شماره تلفن و میایم در ایمیل فرضاً ali@yahoo.com میل سالری دیتشم هایرینگ دیتشم یک دو ماه پیشتر میمانیم از فبروری تاریخ اول و سالری هم تقریبا این رقم. خب اینجا ببینید تب اندکس از این جور نیست، از اینجا اول شروع میشه software engineering in IT و از اینجا من میمانم some text. Let me insert. Okay, we have a problem. Implicit conversion from date type varchar to var binary is not allowed. Use the convert function to run the query. قسمی که گفتم ما اونجا چی کردیم که دایرکت txt.text گرفتیم و او ولیو به همین شکل که اینجا برای ما نشان میده با دیتابیس روان میکنه و در دیتابیس تایپش دات گرفتیم که او دات این فرمت سپورت نمیکنه. So what we can do is یایی که ما از اینجا آمده فرمت ازی رو با شارت دیت تبدیل بکنیم، آل فرمت ازی لانگ دیت است. اگر اینجا شما میاین
شما اینجا فرمت از را دارین دات فرمت short date in long date می باشه just see for it okay اینجا long date است اینجا شما گفتم میتونین که short date اینجا ببینین من که short date میکنم فرمت از رقم تغییر میکنه و دیتابیس این را سپورت میکنه یا این را بکنیم و یا اگر اینجا میخوایم با می رقم نشان بده ما میتونیم وقتی که از این تکست فیلد ولیو میگیریم میتونیم بگیم که txt date dot value dot date dot to string درست است ای باز تنها value dot date تنها داتش به شکل short date میگیره و او دیتا که گرفت به string تبدیل میکنه و در string variable ذخیره میکنه برای و در database که date type است و همی فرمت سپورت میکنه let me run it now حالا ببینیم فرزند خان یک شماره تلفن some comments فرزند یک ایمیل خان at yahoo.com that's mail some salary and let me check these two departments حالا اینجا آمده یک تاریخ انتخاب میکنیم فرزند مارچ پنجم insert okay we again have the same problem implicit conversion from data type varchar to var binary is not allowed خب ما یک چک در دیتابیس خود میکنم که در کجا ما وریبل باینری تایپ شاید گرفته باشیم بای میستیک یا اینجا ببینید تایپ وریبل باینری است این باید varchar باشه this is how it should be و دیگر تایپ را دقیق گرفتیم سیو میکنیم تیبل پس از سر و از اینجا آمده اپلیکیشن از سر رن میکنیم let me check it again احمد خان یک شماره تلفن some remarks فرزند خان at gmail.com mail salary cs and it و از اینجا آمده یک تاریخ میگیریم insert and now you can see record inserted اوکی این را ببینیم که ریکارد چطور اینسرت شده است میاییم در دیتابیس خود select top 200 rows and here you have the record name phone email date formatted date جندر شما ببینید میل آمده درست است سلری را ما دسیمل گرفته بودیم و گفته بودیم که بعد از اشاریه دو عدد کار داریم در دیتا تایپش و در دیپارتمنت ببینید آیتی و سافتور انجینیرینگ انتخاب کرده بودیم تنها اگر سیوم انتخاب کرده بودیم او می آمد ایمیج نگرفتیم so that's what we want to do همین کار میخواستیم بکنیم ولی میخوایم وقتی که ریکارد اینسرت شوه پس فارم خالی شوه و همون تب ایندکس از اینم جور میکنیم که آیدی هم دیسیبل باشه وقتی که ما با نیم میایم تب میزنم ای باید منظم باشه بعد از این فون نمبر تب میزنم ببینیم برای مارکس میاد ایرا مان بعد از این مارکس سر تب میزنم اینجا میاد بعد از این با چی میره با جندر میره میخوایم که سیکونس از این منظم کنیم so what I can do the form آمده و از اینجا در تیچر رجیستریشن فرم آمده اینجا ما میایم و اولا این را ما دیسیبل میکنم so ما میخوایم که این را سلکت بکنم و از اینجا آمده پراپرتی انیبلش فالس بکنم این را که ما فالس بکنیم این چی میشه دیسیبل میشه دیگه میخوایم که از اینجا کنترل ما شروع شود مطلب اولین تکست فیلدی که میخوایم دو انتری بکنیم تب ایندکس از این را ما یک میمانیم درست است مطلب ای از خرد با کلان میره هر چقدر که تپ ایندکس خرد باشه و اول میاد کلانش بعدن میاد ای اگر از 5 شروع میکنین از 10 شروع میکنین از 1 شروع میکنین دلیتان فرضاً ما از 1 شروع میکنم به خاطر که میخوایم اولینش همی باشه بعدن کنترل اگر من تپ میزنم کنترل با کجا بیاید برای تکست فیلد بیاید تپ ایندکس از این ما اینجا ببینین دو ست میکنم بعدن میخوایم که برای بیاید تپ ایندکس از این سه ست میکنم بعد از او ای باید سلکت شوه تپ ایندکس از را
4 سلکت میکنم و بعدا میخوایم که رادیو بटन اول سلکت شود تپ ایندکس از زیر 5 و بعدا هم میخوایم که رادیو بटन دوم سلکت شود تپ ایندکس از زیر چند بود 5 از زیر ما 6 میمانیم و بعد از این میخوایم که سلری انتر بکنیم تپ ایندکس از تکس فیلد 7 میمانیم و بعدا میگیم که CS اول سلکت شود برای ما این میشه 8 بعدا IT میشه 9 تب ایندکس ایسی میشه 10 و بعدا ریمارکس برای این میمانیم 11 بعد از این میگیم که به این بटन براوز بیاییم که کل ریکارد انتر کردیم این بटन براوز سلکت شود تا که عکس انتخاب بکنیم تب ایندکس این بटन ما بعد از این میمانیم 11 بود ای را 12 میمانیم درست است و بعد از اینکه عکس هم براوز کردیم میگیم که بیایم با بटन اینسرت این 12 بود بعد از این نمبر را برای اینسرت میدیم این میشه 13 بازم دیلیت میشه 14 اپدیت میشه 15 و ریست میشه 16 آره ببینید من این فارم رن میکنم که منظم شده است یا نشده است start که تیچر خب ببینیم که ای بای دیفالت سلکتد است من که تب میزنم از اینجا ما مستقیما میایم به این و میگم که ما اولا ای برای ما سلکتد باشه یعنی که ما کی فارم باز بکنم ببینین فارم باز بکنم دایرکتلی کنترل اینجا باشه که ما دایرکتلی تپینگ بکنم نه که کرسر بیارم و اینجا سلکت کنم باز اینجا چطور کردن میتونیم که ما میایم در اینجا در فارم لود ایونت از اینجا آمده میگم وقتی که فارم لود شد بعد از او اول کاری که باید شو چی است که txt name dot focus فوکس ما باید بیای برای چی برای txt name از اینجا میایم add teachers خب این بटन ما از اول اد کردیم فوکس ای از اول میگیره so that should do it but if that doesn't you can ignore it for now از اینجا ما میایم ببینین وقتی که تب بزنم تکس فیلد ایندکس تب ایندکس اول که بریزی دادیم بریزی میایم فرضاً می جنم انتر میکنم که علی بازن تب که میزنم به هر یکیش که نمبر کلانتر تب ایندکس ازی دادیم بعد ازی 2 می بود فرضاً یک شماره تلفن باز تب میزنم به ایمیل میایم فرضاً من نوشته میکنم که ali at yahoo.com باز تب میزنم ببینیم میایم به تاریخ از یک تاریخ انتخاب میکنیم باز تب میزنیم میل باز تب میزنیم سالری باز تب میزنیم CS تب IT را انتخاب نمیکنم تب سافتور انجینیرینگ انتخاب میکنم باز هم تب میزنیم فرضاً من یک ریمارک نوشته میکنم که نیو تیچر باز تب اگر بزنم ببین به براوز میم چون برای براوز بटन حال کد نکردیم عکس حال انتخاب نمیکنیم تب میزنیم به اینسرت میایم یعنی بدون از اینکه وقتی که ما انتری میکنیم ماوس تا بالا بکنیم یا تچ پد رو تچ کنیم تب زده ما پیش رفته میتونیم ما کل انتری را میکنیم اینسرت بکنیم ریکارد ما اینسرت میشه حالا اگر ما بیایم از اینجا را چی کنم پس از سر select top 1000 rows you will see these records درست است این دفعه ما چی را انتخاب کرده بودم SCM سافتور انجینیرینگ منتها این دیگه کنترل رو ما در کلاس پیش هم ده بودیم ای که کنترل تکس فیلد و کنترل کامبو باکس دیدیم این نو بود در اینجا و ایمیج هم بعداً میبینیم خب این کارا رو ما به این طریقه پیش بردم اوکی میکنم این کارا رو ما کمی اپتیمایز میکنیم به خاطر که کد ما زیاد دوپلیکیت نشه و اینجا اگر شما ببینین ما اینجا کویری را که نوشته کردیم ما مجبور شدیم که چی را آبجکت از این کانکشن خود جور بکنیم بعداً اسکیول کماند را جور بکنیم بعداً توسط اسکیول کماند کویری رن بکنیم این کارا را اگر فرضاً من یک ریکارد دیگه را اینسرت میکنم یا یک ریکارد دیلیت میکنم یا اپدیت میکنم باز مجبور هستم که با می ترتیب اسکیول کماند را جور بکنم و این متدش را کال بکنم اگر بخوایم که این کد را در یک جای بانم در همون کلاس مای کنترولز اینجا و فقط برای کویری روان بکنم ای خودش اسکیول کماند هم برای ما جور بکنه و کویری را که روان کردیم او را رنم بکنه و فقط برای ما بگوید که کویری رن شد یا نشد
تا که بار بار ما مجبور نشم که ایجا آبجکت ها را جور بکنم و اسکیول کماند ها را جور بکنم، فانکشن ها را خود مرن بکنم و کویری را ما خود مرن بکنم. ما میخوام که یک فانکشن کامن این قسم کویری ها را برای ما رن بکنه. این را ما در لکچر بعدی میکنم.